دقت کردین تو زندگیامون چقدر عصبی و شاکی شدیم؟ اون آرامشه نیست. اگه تو هم اینجوری، این مجموعه ویدیوها به دردت میخوره. جایی نرو که قرار کلی با هم حرف بزنیم و پرونده هیجاناتو باز کنیم. سلام، میترا محسنی هستم. خیلی خوش اومدی به صفحه یه نسل بیدار. اینجا قرار کلی با هم آموزش‌های فرزندپروری ببینیم و آموزش‌های جذاب، تکنیک‌ها، راه‌های مقابله. پس حتما ما رو دنبال کنید. لطفاً همین الان ما رو سابسکرایب کنید. اون زنگوله بغلش هم بزنید که هر وقت براتون ویدیوهای آموزشی جدید گذاشتیم با خبر بشین. راستی نظرات و انتقاداتتون برای کیفیت کارمون بسیار با ارزشه. پس ممنون میشم برامون کامنت بذارین. تو این ویدیو میخوام یه مقدمه بهتون بگم و پرونده هیجانی رو باز کنم که یه خورده توی ما آدما ترسناک و غریبه. هیجان خشم. ببین دوست من بخوام هیجان خشم رو واسه تو تعریف کنم. خشم یه هیجان نرمال و طبیعی در ما آدماست و هیچ کاری با ما نداره. در جاهای مناسب برانگیخته میشه. بخوام برات مثال بزنم، ببین خشم مثل اون انیمیشن ها و فیلم هایی میمونه که ربات داره، بعد ربات کنترل داره، کنترلشو ما آدم ها میگیریم. حالا هیجان خشم ما هم کنترل داره. اون کنترلشو اگر من بگیرم میدونم باید چی کار کنم، ولی اگر خود خشم کنترلشو دستش بگیره میتونه ما هم کنترل کنه. حالا چه چیزایی باعث میشه این خشم ما برانگیخته بشه؟ ببین دوست من، خشم دلایل زیادی داره برای اینکه برانگیخته بشه. من میخوام چند تاشو بهت بگم. مثلا توی یه رابطه بودم با یه نفر، از طرف مقابل طرد میشم، قطعاً پرخاشگر و عصبی میشم. یا مثلا دارم چاله های زندگیمو پر میکنم، فرداش چنان مانعی درست میشه که میگم باز چاله قبلی. یا زندگیمون شده پر از توهین، تحقیر، یا به خاطر اینکه برای یه جایی ما رو مسخره میکنن که اوج بی‌فرهنگی آدماست و متاسفانه زیاد داریم. آزار، اذیت. رفتیم صف نونوایی، یه دفعه یکی میاد جلومون میگه من بودم. ای بابا تو داری بی‌عدالتی میکنی، تو داری زور میگی. حرف زور به من گفتن. فرسودگی شغلی. من رفتم سر کار، یه شغلی، یه جایی کار میکنم، اصلا شغلم رو دوست ندارم، ازش متنفرم. اون شغل اصلا جایگاه من نیست، در رشته من نیست، در کار من نیست و من به واسطه اینکه باید روزگارم بچرخونم تو اون شغلم، حالا اتفاقایی که میفته بیشتر من عصبی میکنه و فرسودم میکنه. بهم حقوق نمیدن، تهدید میکنن اخراجت میکنیم همینی هم که داریم بهت میدیم زیاده. بیمه نمیدن، خیلی از مزایا رو نمیدن، همین پولم داریم بهت میدیم زیاده. روابط بیشتر تا اینکه ببینن شایستگی من چیه. خیلی از بالا بهم دستور میدن، نادیدم میگیرن، طردم میکنن. خب اون شغل پر از فرسودگیه. یا مثلا تجاوز و تعدی به حریم خصوصی زندگیمون میشه. ببین ما تجاوز فقط تجاوز جنسی رو در نظر نمیگیریم، ما تجاوز کلامی داریم، تجاوز نمایشی داریم. اینجا جنسیت مطرح نیست، چه دختر چه پسر. اگر مورد تجاوز قرار بگیره، خشم به عنوان نگهبان من، به عنوان حافظ من، سلامت من، برای اینکه من میخواد من سالم باشم، سریع برانگیخته میشه تا اجازه نده این اتفاق بیفته. یا مثلا اینکه زندگی‌های زناشوییمون، دعوا، کتککاری. الان طبق آخرین آمارایی که دادن خشونت خانگی واقعا داره بیداد میکنه. ببین یه چیزی رو که ما والدین قبل از اینکه والدین بشیم باید یاد بگیریم، زندگی زناشویی. اتفاقی که افتاده، 2 آدم تصمیم گرفتن با هم زندگی کنن. چیزی رو که ما اینجا یاد نگرفتیم اینه که من یه مغز، یه تفکر متفاوت دارم، طرف مقابلم یه مغز، یه تفکر متفاوت داره. خب پس ما 2 در کنار هم به کمال میرسیم، به اون موفقیت، به اون حال خوب دست پیدا میکنیم. این که من بشینم بگم تو شبیه من شو و همسرم بگه شما شبیه من شو، این بزرگترین اشتباهیه که زوج دارن متاسفانه. برای اینکه ما نباید شبیه هیچ کشیم و اصلا نباید تغییر کنیم. ما باید با این تغییراتمون
یه زندگی زیبا رو برای خودمون بسازیم. پس این آموزش میخواد. وقتی این همه حجم خشم و در واقع کتککاری و متاسفانه فحاشی و اتفاقای خیلی بد و کودک من داره میبینه، به این نتیجه میرسه دنیا چقدر ترسناکه، پس منم عصبی و پرخاشگر بشم. خیلی وقتا به ناکام میشیم، به اهدافمون نمیرسیم. بلند شدیم جنگیدیم واسه اهدافمون اما نشده و به ما انگ بیورزه بودن و نمیدونم به درد نخور بودن و تنبل بودن و این چیزها رو میزنن که کاملا اشتباهه. برای اینکه ماها مشکلی که داریم رسالتمون رو پیدا نکردیم، خودمون رو پیدا نکردیم. هر آدمی به صورت فردی منحصر به فرده برای دنیا بودنش لازمه، چه بسا بودنش بسیار مهمتر از نبودنشه و اینو به ما یاد ندادن. خیلی جاها نخواستم ما بازی رو یاد بگیریم. اینو یادت باشه دوست من، بودن تو این دنیا بسیار مهم، با ارزشه و تو اتفاقی که توت افتاده فقط خودتو پیدا نکردی، فقط خودتو. بنابراین دلایل زیادی از جمله این دلایل میتونن خشم رو برانگیخته کنن. درسته؟ چون خشم اون نگهبان منه. فقط اینجا یه اتفاقی که میفته، ببین بودن خشم خیلی مهمه ها، عالیه، اما یه اتفاق کوچولویی میفته. ببین خشم من 90 ثانیه است، یه لیوان آبو بردارم بخورم، این 90 ثانیه میشه خشم من. خب ولی تو این 90 ثانیه خشم داره من محافظت میکنه و میخواد منو راحت کنه. درسته؟ اصلاً با طرفین مقابل من کاری نداره. بنابراین برای هیجان خشم مهم نیستش که چقدر روابط رو از دست میدیم، چقدر باعث میشیم که کارهای زیادی رو از دست بدیم، آدمهای زیادی تنهامون بذارن، قطع رابطه و اتفاقای زیادی بیفته. حتی میتونیم تو خشم جان یک انسانو بگیریم. بنابراین مدیریت کردن خشم کار مهمیه، کنترل کردنش کار مهمیه، بودنش به هنجار و نرماله و نبودنش اتفاق خیلی بدیه، اما ما باید بتونیم اونو مدیریت کنیم. حالا یه چیزی هم که بهتون بگم، همیشه اتفاقا باعث نمیشه که خشم برانگیخته بشه. مثلا یه جایی که ما خیلی گرممونه، دمای هوا خیلی سردمونه، سرما گرما، ببین توی یه موقعیتایی که ما خیلی میترسیم، ترس و خشم کنار همن، بنابراین ترسیدن زیاد خشمو میاره بالا. حالا یه سوال، من یه سن و سالی ازم گذشته، دیگه میتونم خشمم مدیریت کنم؟ خشم و پرخاشگری و خصومت و خشونت و همه اینا یکیه؟ تو ویدیوهای دیگه همراه من باش، میخوام فیزیولوژی خشم رو بهت بگم آیا خصومت، خشونت، پرخاشگری اینا همشون خشم محسوب میشه یا فرق دارن و وارد دنیای قشنگ کودکان بشیم و بگیم چطوری خشم کودکانمون رو مدیریت کنیم و بهشون از کودکی یاد بدیم با این هیجان بسیار خوبمون دوست شن که اون چهره ترسناک و اون نقاب ترسناکی که رو آدما ایجاد میشه رو برای ما ایجاد نکنه. امیدوارم از این ویدیو خوشت اومده باشه و بتونی آخر این ویدیوها تکنیکای خشمم یاد بگیری. ممنون از اینکه ما رو همراهی کردین و ویدیو رو تا آخر نگاه کردین.